حکاکی مثلث و سنگ مثلث در دفینه‌یابی همراه با نمادها و نشانه‌ها اشاره به یک مومیایی رو داره. تا آخر این ویدیو با من با سلام و درود خدمت کاوشگران عزیز و گرامی، باسم با یک کلیپ دیگر در خدمت شما عزیزان هستیم. خب دوستان عزیز، نماد مثلث که هم سنگ نمای اون، تندیس اون و هم نماد حکاکی شده اون که بیشترین حالت دفینه گذاری رو توی ایران قرار داشته و چون دفینه مشترک ایران باستان و یهودیان و مسیحیان ازش استفاده میکنن گهگوداری و اینکه تداخل اینها دوستان مومیایی رو در داخل اینها پدیدار میشه که راههایی دارن و خیلی از این نمادهایی که خیلی پدیدار میشن و خیلی از کاوشگرها این رو ندیدن دوستان، چون نماد خیلی کوچیک و مهمی هست که اشاره به یک مقبره یا یک آرامگاه که یک فرد مومیایی داخل اون قرار داره. خب دوستان ببینید، حالتی که شما مشاهده میکنید من توی تصویر میذارم که قشنگ مشخص بشه که حالت نماد مثلث. ببینید حالت نماد مثلث، حکاکی اون رو شما قشنگ در نظر بگیرید. اگر همچین حالتی رو شما بر روی سنگی حکاکی شده فرو رفته، یعنی دقیقا این قسمت به اندازه 2 سانت یا 1 سانت یا 2 سانت فرو رفتگی داره دوستان، قشنگ توجه کنید. خب حالت حکاکی این 2 سانت یا 1 سانت فرو رفتگی داره، یک حالت مثلث مانند هست که حداقل این نماد در عرض حدوداً نهایتاً 15 تا 20 سانت میشه، یعنی کل نمادی که من میخوام در موردش صحبت میکنم اینه دوستان. اگر همچین حالتی شما بر روی سنگ بزرگی دیدید و چند تا نماد و نشانه های دیگه هم در کنارش هست که تثبیت میکنه که این مومیایی وجود داره یا نه، اگر نماد رو شما مشاهده کردید در این قسمت در داخل خود نماد که فرو رفته هست، حالت یک مثلث دیگه وجود داره که کوچیک مانند هست و یک مربع نسبتاً 1 میلی هم در کنار این قرار داره، این رو با چکش میزنن و حالت فرو رفتگی مثل یک اسکنه هست ولی مربع شکله. این هم باز هم به حالت کروکی مانند هست در داخل خود مثلث که اشاره به یک آرامگاه رو داره که شما باید جهتها رو پیدا بکنید. اگر همچین حالتی شما دیدید بر روی سنگ، اول قطنما رو میگیرید که جهتهای اون مهم دوستان، جهت فلش که به سمت جنوب باشه، حالا غرب شرق، چون مشخص نمیشه وقتی شما میخواید اونجا وایسید با قطنما مشخص میشه، حالتها رو قشنگ بازبینی بکنید. در کل اگر این نماد رو داخل مثلث دیدید دوستان، این مربع شکل اسکنه ای و این مثلثی که داخل خود مثلث قرار گرفته، بدونید که در کنار این هم حالت فلش رو داره دوستان، این هم فرو رفته هست به اندازه 1 میل یا 1 سانت داخل سنگ فرو رفته هست و علامت فلش رو کشیده دوستان. این علامت فلش حالت گمراه کننده رو داره، شک نکنید، اینها موضوعات خیلی مهمی هستن که خیلی کاوش کردیم، خیلی کاوش شده روی این قضایا. حالت این فلش که شما مشاهده کردید دوستان حالت گمراه کننده داره، شما باید در اون لحظه یک قطنما رو بگیرید، شمال، جنوب، شرق و غرب رو قشنگ در بیارید. زمانی که در آوردید اینها، سمت کوه رو در نظر بگیرید. حالا شاید این سنگ یک جا قرار گرفته باشه، جایگاه جوری قرار گرفته باشه که سمت کوه افتاده باشه، سمت کوه افتاده باشه سمت جنوب یا سمت شمال یا سمت مغرب. شما جنوب رو وقتی درآوردین حتما نوک یکی از این 3 تا مثلث به یک
کور اشاره داره دوستان. خب نوک یکی از این مثلث ها به یک کوه اشاره داره، شما باید حتما این رو در نظر بگیرید. زمانی که یکی از اینها رو شما دیدید و مشخص شد، حالا شاید سمت شمال باشه که کوه شما، نگاه بکنید و اون قسمتی که سر مثلث هست قشنگ از حالت نشسته اون رو ببینید و سمت جهت اون رو قشنگ در بیاره، ببینید به کجا اشاره داره. اگه دیدی سمت شمال افتاد، یک کوهی قرار گرفته که فاصله نماد تا کوه حداقل 500 متر 1000، یعنی 500 تا 1000 فاصله داره که بالای کوه اشاره به یک آرامگاه داره یا یک نمادی دیگه دوستان. حالا جالب اینجا هست که زمانی که شما سمت کوه رو پیدا کردید، بعضی از کاوشگرها نمیدونن، فکر میکنن جهت فلش چون برعکسه. شک نکنید زمانی که طرف کوه رو پیدا کردید، خب این فلش برعکس در میاد، یعنی وقتی مسیر کوه رو مشخص کردید این به این حالت در میاد. اگر کوه این قسمت افتاده باشه فلش به اون سمت میره، کلن تضاد نماد میاد فلش دوستان. این فلش حکاکی شده در تضاد این قرار گرفته که کاوشگر رو گمراه بکنه، سریع به این حالت پیش روی بکنه که در این قسمت حداقل چند متری اینجا تله وجود داره، تله های چاه مانند وجود داره دوستان، تله هایی که حالت پردگاه دارن، تله هایی که حالت ریزشی دارن که قسمت زیر پا ریزش میشه، بعد در جاهای مختلف باطلاقی هست. حتما توجه کنید دوستان، برخلاف نماد مثلث برعکس میاد، یعنی قسمت کوه که مشخص بشه شمال باشه، این به سمت جنوبه. اصلا به این فلش اصلا جهت رو هدایت نکنید چون خیلی اشتباهه، حتما اون رو در نظر بگیرید. و سمت کوهی که شما مشخص کردید، حالا این قسمت بود، این قسمت بود یا این قسمت، سمت کوه رو میگیرید و در راستای اون حرکت میکنید که یک شاخصه دیگه در انتظار شما هست. حالا یک سنگ بزرگتر، یک مثلا سنگ گوردخمه هایی رو داریم که حالت سنگ های بدون ریشه هستن ولی گوردخمه هستن، سنگ های تک سنگ های بزرگی هستن، حالا اشاره به اون داره، یا اشاره به یک مقبره‌ای که در بالای کوه قرار گرفته. شما باید نماد دوم مثلث رو پیدا بکنید، اون هم در فاصله بین 500 تا 1000 متر میشه که شما باید در این فاصله نشان دوم رو پیدا بکنید. نشان دوم که پیدا کردید، حالا بالای کوه بود یا وسط، اگر وسط اومد دوباره اشاره میکنه شما رو به سمت دیگه. اگر در قسمت وسط به 500 متر رسیدید یا 200 متر رسیدید، یک سنگ شاخص تراش خورده رو دیدید، هیچ نماد و هیچ نشانه ای نداشت، بدونید که شاخصه خود مقبره هست که همراه با جوبن مستطیل هست دوستان. این سنگ شاخص هیچ کلوکی نداره و یک جوان مستطیل مانند در وسط اون قرار گرفته که اشاره به همون مقبره یا همون گوردخمه رو داره. و در فاصله حالا نزدیک میشین، اگر در 500 متری پیدا کردید، فاصله این با خود گوردخمه یا آرامگاه حداقل در فاصله 30 متری قرار داره، شما رو به سمت آرامگاه میکشونه که یک سنگی هست، شما باید کاملا چون همراه با پلوم هست پلوم رو پیدا بکنید، کاملا پلوم رو باز بکنید و تشخیص بدید. البته هم ویدیوهایی رو گذاشتم در مورد تست پلوم و تشخیص پلوم ها دوستان، اون رو نگاه بکنید و قشنگ براتون پدیدار میشه. کاملا سنگ رو میگردید، حالت های ساروج بر روی این مشخص هست، البته چون شرایط محیطی اون رو از بین میبره. این نوع نماد مثلث هم در ایران باستان انجام شده، در علم باستان و گنجیابی باستان
و هم دفینه یهودیان و مسیحیان از این استفاده کردن. دوستان که همراه با گوردهمه مومیایی هست، یه گوردهمه مومیایی خیلی مهمه دوستان، یعنی یک فرد خیلی والا مقامی هست، یک فرد پادشاهی هست که اون رو مومیایی کردن، که آنینشون رو از روم باستان و اینها گرفتن در زمان میترایی اینها. دوستان اینها وقتی که اون شخص رو مومیایی میکردن، هدایای بسیار بسیار با ارزشی رو داره که من اینجا حاضرم تخمین اون هدایا رو بدم. یعنی شک نکنید که حدود 1,000,000 دلار کاملا برآورده میشه در مورد این نوع سنگ مثلث که کسی پیدا بکنه، واقعا ارزش داره دوستان، این خیلی مهمه. با همراه با مثلا علامت فلش، علامت فرو رفته مثلث که داخل اون هم یک مثلث هست، و حتما این نکات رو بدونید که اگر همچین نمادی رو شما پیدا کردید که در بغلش علامت جوان بود، علامت فلش بود، علامت فرو رفتگی بود و داخل مثلث هم فرو رفتگی باشه، بدونید که یک مقبره خیلی با ارزش مومیایی رو دارید. خب این نوع نمادها دوستان کلن در بالای کوه ها قرار میگیرن یا در بالای صخره های مهم میان و حتما در جاهای درمانند، در جاهایی که صعب العبور هستن نیست، نمیاد دوستان، حتما باید بالای کوه باشه، شما رو به اونجا هدایت بکنه که همراه با دو تا نماد هست، یک نماد اصلی خودش و یک شاخصه ای که دوباره شما رو به مسیر میرسونه. خب این در مورد گنج مثلث هست که همراه با مومیایی و دفینه بسیار بارزشی. خب ممنون و سپاسگزارم که با من همراه بودید، حتما ویدیو رو لایک بکنید، کامنت برام بذارید دوستان، با تشکر.